زاد مردی چاشتگاهی در رسید، در سرا عدل سلیمان در دوید. رویش از غم زرد و هر دو لب کبود. پس سلیمان گفت ای خواجه چه بود؟ گفت عزراییل در من این چنین یک نظر انداخت پر از خشم و کین. گفت هین اکنون چه میخواهی بخواه. گفت فرما باد را ای جان پناه، تا مرا زینجا به هندوستان برد. بو که بنده کان طرف شد جان برد. نک ز درویشی گریزانند خلق، لقمه حرص و امل زانند خلق. ترس درویشی مثال آن هراس، حرص و کوشش را تو هندوستان شناس. باد را فرمود تا او را شتاب، برد سوی قعر هندوستان برآب. روز دیگر وقت دیوان و لقا، پس سلیمان گفت عزراییل را کان مسلمان را به خشم از بهر آن بنگریدی تا شد آواره ز خان. گفت من از خشم کی کردم نظر، از تعجب دیدمش در ره گذر. که مرا فرمود حق که امروز هان، جان او را تو به هندوستان ستان. از عجب گفتم گر او را 100 پرست، او به هندوستان شدن دور اندر است. تو همه کار جهان را همچنین، کن قیاس و چشم بگشا و ببین. از که بگریزیم از خود ای محال، از که برباییم از حق ای وبال.